درسته که سیر میتونه جون بعضی‌ها رو نجات بده، میتونه فشار خون رو بیاره پایین، میتونه رگ قلب بعضی‌ها رو باز بکنه، میتونه برای عفونت‌های بدن خوب باشه، میتونه گوش‌درد، کمردرد، پادرد رو التیام بده به دلیل ماده مسکنی که داخلش هست. ولی بعضی‌ها هم نباید سیر بخورن و اتفاقاً بعضی‌ها هم بایستی هر روز سیر بخورن. و اگر ما یک ماه صبح‌ها یک عدد سیر بخوریم، تو بدنمون چه اتفاقاتی میفته و با بوی سیر چه کار بکنیم؟ یا سیر رو تنها بخوریم یا با ترشی بخوریم یا با چه ترکیباتی مصرف بکنیم که بهترین اثر رو در ما داشته باشه. در این ویدیو من میخوام این آگاهی ها رو به شما با عشق تقدیم بکنم و از بالا شروع میکنم، میگم برای کدوم عضو چه خاصیتی رو داره. عصاره سیر برای تقویت مو بسیار عالیه. حتی کسانی که ریزش موی سکه‌ای داشته باشن یه مقداری سیر یا عصاره سیر رو میزنن در اون نقطه‌ای که ریزش موی سکه‌ای یا آلوپسی داشتن و روزانه 20 دقیقه میمونه. بعد از 2 هفته شاهد رویش موی مجدد خواهند شد. این کار تجربه موفقی داشته برای بیماران خودم و خیلی از شرکت‌های شامپوسازی هم افتخار میکنن که یه مقدار عصاره سیر داخل شامپوهاشون میزنن. مورد بعد سیر و پیشگیری از آلزایمر و پارکینسون هست. عزیزان، سیر به دلیل ایجاد گرمایی که در تن میکنه و رقیق سازی خون باعث گردش خون بهتر و رسیدن خون بهتر به مغز و باعث تقویت مغز میشه. حتی در مطالعاتی نشون داده که میتونه در پیشگیری از آلزایمر بسیار نقش مهمی داشته باشه، به شرطی که افراد بالای 50 سال سیر رو اینجوری که میگم خدمتتون با این شرایط و ویژگی ها تو برنامه غذاییشون قرار بدن. سیر و گوش. اگر گوش درد شد، کسی عفونت گوش داشت، میتونید سیر رو از وسط نصف بکنید، یه حب سیر رو داخل گوش بذارید. برای گوش درد بسیار مفیده. ضمن که برای عفونت گوش، حلق و بینی شما میتونید سیر رو خرد بکنید و هر 8 ساعت مثل یک آنتیبیوتیک مصرف بکنید. فقط فرقش با آنتیبیوتیک ها اینه که باکتری های مفید روده رو از بین نمیبره، که این مسئله بسیار مهمه برای کسانی که مقاومت پیدا کردن با آنتیبیوتیک ها و به راحتی میتونن از سیر به عنوان یک آنتیبیوتیک طبیعی استفاده بکنن. عزیزانی که صدای گوش دارن، وزوز گوش دارن، گوششون سوت میکشه، کافیه که به مدت 1 ماه روزی 2 حب سیر صبح و شب مصرف بکنن. سیر برای چشم هم خوبه. چرا؟ به خاطر که خون رو رقیق میکنه و در رقیق سازی خون هر عاملی نقش داشته باشه خون رسانی رو در بافت چشم تسهیل میکنه، بنابراین برای چشم هم مفیده. سیر و سینوزیت. عزیزان، برای سینوزیت و عفونت ناحیه سینوس ها، خلط پشت حلق، برای پاکسازی سینوس های کهنه، این روشی که میگم خدمتتون فوق العاده جواب میده. یه حب سیر رو پوست بکنید، بذارید ورودی بینی و اگر توانشو داشتید و اذیت نبودید 2 تا بینی رو میتونید یه تیکه سیر بذارید و بعد به مدت 1 ربع نفس عمیق بکشید. یه مقداری اشک از چشماتون خواهد اومد، یه مقداری سوزش خواهد داشت، ولی بعد از اینکه شما سیر رو بردارید عفونت‌ها سرازیر میشن به سمت بیرون و یک پاکسازی بسیار بسیار عالی در ناحیه سینوس ها و ناحیه بینی اتفاق میفته که من توصیه میکنم برای بعضیا که سینوزیت اذیتشون میکنه این نسخه رو گاهی وقتی انجام بدن. فوق العاده است. لایک و کامنت شما باعث میشه که یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون خواهد داد. اگر صلاح میدونید دیدید مفید این مطالب، کامنتی بدید و من هم از کامنت های پر محبت شما همینجا تشکر میکنم. سیر و دندان. عزیزانی که دندون دردن، به هر علتی، آبسه دندان، عفونت لثه دارن، اینها سیر رو کافیه که بپزن و له کنن و له شده سیر رو بذارن روی قسمت آبسه و میبینن هم اثر مسکنی داره هم اثر آنتیبیوتیکی داره. و اگر آبسهشون خیلی بزرگ بود، علاوه بر این که سیر رو روی موضع میذارن، سیر رو هر 4 ساعت 1 حبه میل بکنن. اگر آبسه بزرگی داشتن، عفونت این ناحیه زیاد بود، نتیجه فوق العاده خواهد بود، هم در کاهش درد دندان و هم در برطرف کردن عفونت، خصوصا عفونت هایی که در عمق بدن ما هست خیلی موثره. ریه ها. کسانی که عفونت ریه دارن، کسانی که برونشیت دارن، آسم دارن، کسانی که سالهای سال عفونت ریه دارن و کسانی که عفونت‌های کهنه و ماندگاری در ریه هاشون دارن و دائم خلط دفع میکنن، سیر یکی از بهترین هاست. خصوصا اگر سیر رو بذارن با سرکه در واقع تبدیل بشه به ترشی سیر. ترشی سیر عزیزان به شرطی که سرکه طبیعی باشه فوق العاده است، چون طبع سیر
گرمه، بسیار گرمه، سرکه طبع سردی داره، اینها با هم یک معجون متعادل رو تشکیل میدن. هر چقدر بمونه خواصش این ترشی سیر بیشتر میشه. حتی ما در سنت‌های قدیم ایرانی خودمون داشتیم که ترشی 7 ساله میذاشتن، ترشی‌های 7 ساله سیر. اون دیگه فوق‌العاده است، اون یک داروی شگفت انگیزه برای بدن و میتونه باعث پاکسازی بدن بشه از سموم. اتفاقات خیلی جالبی رو در بدن رقم خواهد زد در بحث ترشی سیر. ترشی سیر عزیزان چربی خون رو کاهش میده و باعث رقیق سازی خون میشه. ترشی سیر باعث میشه کسانی که مفصل درد هستن، کسانی که آسی شدن از دردهای آرتروز، روماتیسم و دردهای مفصلی، بهترین دارو هست برای اونها. سیر و قلب. سیر از قدیم دوست قلب بوده. از دیدگاه حکمای ما، از دیدگاه ابو علی سینا که نسخه بازسازی عروق قلب رو گفته و من اینو تجربه کردم برای خیلی از بیمارانم، رگ قلبشون رو باز کردم با همین نسخه سیر و لیمو که معروف شنیدید و اگر با این فرمول درست بکنید اثرگذاریش بهتر هست. کافیه 7 حب سیر رو به همراه 3 عدد لیمو ترش و به همراه 5 قاشق سرکه سیب طبیعی و 3 قاشق عسل، 1 لیوان آب، این ترکیب رو بریزید داخل مخلوط کن، میکس بکنید. این فرمول رو باید 2 هفته انجام بدید و بعد 2 هفته استراحت بدید و دیگه مصرف نکنید و باز 2 هفته بعد اگر نیاز شد و معمولاً بین 1 ماه الی 2 ماه رگ‌ها باز میشن. من ویدیوی کاملش رو گذاشتم، آنژیو طبیعی رو میتونید برید ببینید اگر گرفتگی عروق دارید. این ترکیب که واقعا شگفت انگیزه و ما نتایجی ازش دیدیم که یک چیز شبیه معجزه بوده، باز کردن رگ قلب، اون هم بدون جراحی، بدون آنژیو، یک کار کوچکی نیست عزیزان. تجربه باز کردن عروق 10 ها نفر رو داشتم با همین روش. البته ما توصیه نمی کنیم که شما از مراجعه به بیمارستان خودداری بکنید، از زیر نظر پزشکتون بیاین بیرون. خیر، من میگم این روش‌های ساده و بدون عارضه رو شما انجام بدید. در کنارش میتونید از اون روش‌های طب نوین و طب مدرن هم استفاده بکنید. اگر این روش‌ها جواب داد خب چه بهتر، اگر نه میتونید برید سراغ روش‌های طب مدرن. اثر سیر روی گردش خون و رقیق سازی خون عزیزان فوق‌العاده عالی هست و فقط نکاتی داره که در انتهای ویدیو من خواهم گفت، چون در کنار داروهای رقیق کننده آسپرین شما نباید استفاده بکنید. منع مصرف های سیر رو من در انتهای ویدیو خواهم گفت، ولی اینو بدونید برای رقیق سازی خون یک داروی بسیار عالی هست. افراد بالای 50 سال حتما باید استفاده بکنن و خصوصا کسانی که فشار خون بالا دارن. فشار خون رو تنظیم میکنه و میاره پایین. حتی یک نسخه اورژانسی هم داریم با سیر. کسانی که فشار خونشون رفته 20-21، کافیه که شما 2 حب سیر رو با 5-6 قاشق برنج پخته که داخل یخچال گذاشتین، سرد شده، یخ کرده سرد شده، مخلوط کنید بدید فرد بخوره. کمتر از نیم ساعت فشار خونش رو از 20 میاره به 13-14. جالب بدونید اگر کسی افت فشار داشته باشه، سیر رو با برنج داغ بهش بدین فشار رو میبره بالا، با برنج سرد فشار رو میاره پایین. اینو حواستون به این نکته باشه. سیر به دلیل داشتن ماده‌ای به نام ژرمانیوم باعث پاکسازی عروق میشه از پلاک ها و یکی از مواردی هست که کمک میکنه به پاکسازی سموم از بدن. عزیزانی که در کلان شهرها زندگی میکنن این نکته رو بدونید، حتما سیر رو در برنامه غذاییتون داشته باشید، چرا که سیر یک پاک کننده بسیار قوی هست. کمک میکنه که اینها از بدن پاک بشن. فلزات سنگین و گازهای سمی که وارد بدن ما میشن اینها رو پاکسازی میکنه از خون و باعث دفع میشه. سیر به دلیل متیل سولفیدی که داره در خون باقی میمونه و در واقع به تمام اعضای بدن میرسه. یعنی اون ماده مؤثره سیر داره در جریان خون خودنمایی میکنه و خودشو داره نشون میده. به خاطر همین نفس شما میبینید بوی سیر میده که من البته خواهم گفت چه کار بکنید که اون رو هم خنثی بکنید، ولی میخوام بگم که چقدر مؤثره وقتی که در جریان خون میچرخه در کل بدن و باعث پاکسازی سمومات خون میشه. سیر و معده و گوارش. سیر در معده و روده یک پاکسازی کننده هست و کسانی هم که مشکل معده دارن، اذیت میشن موقع سیر خوردن، بهتر سیر رو بپزند و سیر پخته بخورن یا سیر سیاه مصرف بکنن و خودشون رو از این نعمت محروم نکنن. سیر به دلیل داشتن ماده‌ای به نام نیتریت اکساید باعث گشاد شدن عروق و خونرسانی بهتر میشه، خصوصا به اندامهای جنسی، خصوصا باعث نعوذ بهتر میشه
برای افراد بالای 50 سال بسیار ضروری هست و باعث بهبود مسائل جنسی میشه عزیزان. و این سیر رو سعی بکنید به صورت مرتب در برنامه غذایی خودتون قرار بدید. من برای نحوه مصرف سیر عزیزان همینجا میخوام یه مطلبی رو خدمت شما بگم. کسانی که فشار خون دارن، کسانی که چاقی دارن و میخوان وزن کم بکنن، عفونت در سیستم ادراری، کلیه، سیستم دفعی عفونت دارن، حتی عفونت‌های روده‌ای دارن، اینها یک دوره درمانی با سیر رو میتونن انجام بدن و بهترین نحوه مصرفش هم سیر رو 1 ماه صبح ناشتا مصرف بکنن و بهتره با عسل مصرف بکنن، چون عسل یک کریر هست، یک حامل هست و اثر درمانی سیر رو بیشتر میکنه. کسانی که البته زخم معده ندارن میتونن استفاده بکنن. تأثیرات فوق‌العاده‌ای خواهد داشت برای جوانسازی بدن. اصلا حس تقویت قوای بدنی، قوای جنسی پیدا خواهند کرد. حس پاکسازی پیدا خواهند کرد. کسایی که خواب آلوده هستن، موقع رانندگی احساس خواب آلودگی دارن، اینها هم میتونن اینجوری سیر رو استفاده بکنن، یعنی صبح ناشتا استفاده بکنن به همراه عسل. عزیزانی که عفونت دارن 3 حبه سیر بخورن، اونهایی که عفونتی در بدنشون نیست 1 حبه سیر هم کافیه، ولی تا 1 ساعت بعد چیزی مصرف نکنن و بذارن اون اثرگذاری بیشتری رو در بدن داشته باشه. سیر و سیاتیک. کسانی که درد سیاتیک دارن، یکی از علتهای سیاتیک به خاطر غلظت خون هست و سیر رو هر 8 ساعت میتونید داخل آب و عسل و لیمو ترش شربت درست کنید و شربت عسل با 1 حبه سیر رو میل بکنید، خون رقیق بشه، درد سیاتیک کاهش پیدا میکنه. و حتی سیر برای کمردرد، برای آرتروز هم بسیار خوب هست و میتونید برای کاهش درداتون و گردش بهتر خون و خونرسانی بهتر ازش استفاده بکنید. کسانی که واریس پیدا میکنن میتونن از سیر به عنوان یک رقیق کننده استفاده بکنن و سیر کمک میکنه به اینکه گردش خون در بدن بهتر انجام بشه و به رگ‌های پا، خصوصا در ناحیه ساق پا، کمتر فشار بیاد. اگر زمانی کف پاتون میخچه زد، میتونید سیر رو برش بزنید، روی میخچه قرار بدید و یک جورابی پاتون کنید، بذارید چند ساعت باقی بمونه. این کار رو چند شب انجام بدید، حدوداً 2 هفته انجام بدید، میخچه پا هم از بین خواهد رفت. سیر سرشار از اسید فولیک پتاسیم داره که باعث نرم کردن جداره رگ‌ها میشه، باعث تنظیم فشار خون میشه و اجازه نمیده جداره رگ‌ها سفت بشه. سیر سرشار از آهن هست و سرشار از آنتی اکسیدان هست و تحقیقات نشون داده 100% اثر ضد سرطانی داره برای بدن ما و واقعا هرچی از سیر بگیم کم گفتیم و سیر رو بایستی باهاش دوست باشیم، فقط بایستی بلد باشیم چطوری استفاده بکنیم. کافیه که بعد از خوردن سیر یه مقداری جعفری میل بکنید، جعفری خوب داخل دهانتون بجوید، کاهو مصرف بکنید یا میخک رو 20 دقیقه بذارید داخل دهانتون بمونه. اثر بوی بد سیر رو خنثی میکنه. حتما تا حالا نشنیدید، یه مقدار سیر رو بگیرید، نوک قاشق اینجوری در واقع فشار بدید، یه مقدار از آب سیر روی سیر بخورید، بوی سیر رو خنثی میکنه. اینم تعجب میکنید ولی من اینو از یک پیرمردی شنیدم، تست کردم، دیدم نتیجه میده و اینجا هم در این ویدیو خدمت شما گفتم. حالا از اینجا به بعد میخوام بگم که چه کسانی سیر رو استفاده نکنن یا اینجوری استفاده بکنن که عوارضی براشون نداشته باشه. خب بریم سراغ ملاحظات سیر. چه کسانی نباید سیر بخورن؟ اول از همه خانم‌های باردار، چون سیر باعث رقیق سازی خون میشه، احتمال سقط جنین رو به همراه خواهد داشت. دوم، خانم‌ها در زمان قاعدگی استفاده نکنن، چون شدت قاعدگی رو زیاد میکنه و منجر به کمخونی میشه. سوم، کسانی که خونریزی دارن در یک قسمتی از بدنشون، خصوصا خونریزی‌های داخلی، اینها مجاز به استفاده از سیر نیستن. چرا که سیر رقیق کننده خون هست و باعث خونریزی بیشتر خواهد شد. بنابراین حواستون باشه برای این افراد سیر استفاده نکنید، نه در غذا و نه به صورت خام. کسانی که افت فشار خون دارن هم سیر نباید استفاده بکنن، چون سیر فشار رو میاره پایین. حالا اگر خواستن استفاده بکنن، سیر رو باید بپزن و بخورن. باید سیر رو بپزن، سیر پخته استفاده بکنن که سیر پخته یا داخل غذا میتونن میل بفرمایند یا از سیر سیاه استفاده بکنن. سیر سیاه در واقع همین سیر سفید هست که میذارن داخل دستگاه‌های مخصوصی و حالت تخمیر اتفاق میفته و هم بوش از بین میره، یعنی میتونن بخورن بدون که بو بده، هم فشار خونشون پایین نمیاد و هم
اثر آنتی اکسیدانیش قوی تر میشه عزیزان. سیر سیاه یک روش ابداعی هست که اول از چین شروع شده و الان در کشورهای مختلف من دیدم که سیر سیاه رو در فروشگاهاشون عرضه میکنن. خیلی عالی هست، حتی بچه‌ها میتونن استفاده بکنن چون بوی بدی نداره و فشار خون رو هم پایین نمیاره. برای تقویت قوای جنسی من توصیه میکنم 2 ساعت قبل از رابطه 3 حبه سیر سیاه رو میل بکنن. اثر بسیار خوبی در تقویت قوای جنسی برای آقایون هم خواهد داشت. مورد بعد منع مصرف سیر برای کسانی هستش که پلاکت خونشون پایین هست، یعنی فاکتورهای نقادیشون کم هست یا بیماری هموفیلی دارن. اینها هم نباید مصرف بکنن چرا که سیر رقیق کننده خون هست و اگر دچار خونریزی بشن خونریزی شدیدی خواهند داشت. بعضی افراد هستن که سردردهای میگرنی دارن، اینها هم توصیه میکنیم سیر رو با احتیاط استفاده بکنن. در بعضی ها تشدید سردردها رو به همراه خواهد داشت. من توصیه میکنم از آن سیر رو به شکل‌های مختلف توی رژیم غذاییتون داشته باشین. البته نباید افراط بکنید چون افراط در سیر هم بعضی از تحقیقات نشون داده که اثر مخربی روی بدن خواهد داشت، ولی سیر رو میتونید در غذا به عنوان یک چاشنی غذایی استفاده بکنید. سیر رو وقتی که با گوشت مصرف میکنید چون گوشت خون رو غلیظ میکنه، در واقع سیر این اثر رو خنثی میکنه. به خاطر همین از قدیم توی چلو گوشت ها و اینها سیر استفاده میکردن که بسیار کار درست و عالمانه‌ای هست. سیر رو توصیه میکنم که به صورت مقطعی دوره استفاده بکنید، یه دوره حذف کنید. یعنی اون دوره 1 ماهه که گفتم اگر استفاده بفرمایید در فصل سرد خصوصا یا زمانهایی که شیوع باکتری ها، میکروب ها و عفونت ها در جامعه زیاد هست، در این ایام شما سیر رو بیشتر استفاده بکنید، خصوصا اگر صبح ناشتا باشه بسیار موثرتر خواهد بود. در سایت دکتر گرین لایف هم مقالات علمیمون رو میذاریم و محصولات ارگانیکی که به سرتاسر کشورهای مختلف ارسال میشه. در خدمت شما هستیم. خیلی خوشحال شدیم از همراهیتون. متشکرم. شاد و پیروز و سربلند باشید. خدا نگهدار.